4 تا دونه هندوانه انگار 1 تن وزن داره. نگویم پنچر بود. خدا کنه باد بزنم مشکل حل بشه. خیلی گرمه، حسابی گرمه. میدونی چرا من این حرفا را گاهی میزنم یا اینا رو نشون میدم؟ ببین این شرجی و این گرما و یک سری مشکلات هم در هر جای تو شهر اتفاقا مشکل بیشتره. اینو من قبول دارم. من خودم هم از شهر فرار کردم اومدم اینجا. اما زندگی کردن توی مزرعه توی طبیعت هم آسون هم نیست. ما اینجا روزی 3 بار خونمون رو تمیز میکنیم، جارو میزنیم، برای اینکه همش حشره میره، خاک میره، این چیزا میره. بعد بخوای نخوای اون جوجه هایی که کوچیکتره باید دوربر خودت نگه داری، وگرنه کلاغا میخورنش، مار میخوره. این اشتباهات سال اول من کردم. و اینکه الان امروز روزی است که ما محصول خیلی چیدیم. شما به طور حرفه‌ای هم بخوای محصول پرورش بدی بفروشی هم کلا 20 مرتبه اینقدر محصول بهت میده، بیشتر نمیده. یعنی کلا شما شاید 40 روز برداشت داری. حساب کل سال باید بکنی. من تو فصل زمستون مثلا سال قبل اردک پرورش دادم. تو روستا هستی، توی همچین جایی میخوایم بیاین زندگی کنی، باید آماده این باشی که توی برف، تو سرما، تو گرما، بهار، تابستون، زمستون، هر فصلی یه شغلی، یه کارایی برای خود درست کنی. چون همه اینا مقطعیه. ما هر روز این همه هندوانه نداریم. اگه هر روز این همه محصول برداشت میکردیم، اینقدر خیار ما برداشت میکردیم که ثروتمند میشدیم. این خیارم بگی میخوای تو گلخونه بکاری، اینجا تو گلخونه نمیشه، چون اینجا آفتابش کمه. زمستون و پاییز اینجا آفتاب کمه و محصول گلخانه‌ای الان همین امسال من میخوام برای اولین بار پرورش بدم ببینم اصلا چقدر محصول میده. این از این. آقا این بخش این بود که واقعیت ها رو قراره به شما نشون بدم. حالا بریم سر حال خوبیاش. بریم برای حال خوبیاش. بوشو ترنخم سیایی ترنخم بلایی ترنخم سیاه سخت ترنخم بد سخت ترنخم حرفنه بنکن الان به مرحله رسیده که امی کوچ دختران می سایر غشگنده خوشنه می وسی کرب آب آتش زنده. اینو برای مینا دارم میخونم. دوربین دستشه، زیر سایه موز نشسته، میگه وای فشارم افتاد، وای گرمه، وای داریم که امی کوچ دختران می سایر غشگنده خوشنه می وسی کرب آب آتش زنده. بسمده ایچی تره بگم که من میپره مار جگرگوشه من ناز بدشتیم ایدانه پسرم. اگه ناز بازی ببه بیشتر از تو ناز دارم. اگه ناز بازی ببه بیشتر از تو ناز دارم. کاشکی او روز نگفته بنتی ناز میره بایه. اخچی بگم میعدیله همش خطر خواهه. آقا من شوخی میکنم با اینا. من یه دونه نبودم. ما 3 تا برادر قولپشنگ بودیم با یه خواهر خوشگل مشکل و پدر ما رو مثل سگ میزد. اصلا ناز بداشته نبودیم جون دل. خب اینجا رو غمگینش نمی کنیم. بریم برداشت کنیم. کدو داریم، خربوزه داریم، گوجه، لوبیا. اینا تا ساعت چند طول بکشه خدا میداند. ولی من امروز باید برداشت کنم، همه رو برداشت کنم که زیر این آفتاب پوسیده نشه. الان خیلی از خربوزه بربوزه های منم پوسیده شد. پیشه بیا توی آفتاب نمون. بیا. میخواهم به شما نشان بدهم چطور هندوانه رو 2 سال در خانه نگه داریم. میشه همچین چیزی میشه؟ من فردا با تنابی یه چیزی میخوام درست کنم، اینا آویزون کنم جلوی آشپزخونه بذارم، خیلی خوشگله. اینا میمونه. اینم توی اون تناب آویزون کنیم چند ماه میمونه. اینا همینجوری درسته. اصلا الان که اینطوری شد
دو سه تا از اینا رو ما همینجوری نگه میدارم ببینم تا چند ماه میمونه. اون موقع پدر بزرگ من اینو 10-15 تا بزرگای پوست کلفت ها، اونایی که مال اول فصل پوست کلفتی داره یه خورده نارسه، اون نارسای پوست کلفت رو میبست با تناب، یه جوری داشتن بهش میگفتن جود، یه جور سبد فرمه، توی اون میذاشتن. پشت بومای قدیم خنک بود چون همه با کاه بود، با کاه و با نی بود، زیرش خیلی خنک بود. اینو اونجا آویزون میکردن تا زمستون هم نگه میداشت. آقا باغتون هندوانه پرورش دادی میخوای بکنی بفهمی رسیده یا نه، این علامتشه. این چیزی که پیچکی فرم هستش، این پیچکی فرمش اگر اینجوری خوش شده یعنی این مطمئن رسیده. اینجا یکی دیگه داریم، ببین الان مال این هنوز سبزه، مال اینو میبینی این پیچکی فرم داره، این سبزه یعنی این هنوز کاله. یه دونه دیگه اینجا داریم، اینو نگاه میکنیم ببین مال اینم هنوز کاله، اینم راه داره، زیرش سفید شده ولی اینو میکنم، اینو نمیذارم بمونه، میترسم اینجا بمونن اینا زیاد برسن، دوست ندارم اینا زیاد برسه توش پوک بشه، دوست دارم برم بخورمشون. من باید فقط توی این الف قلفا بگردم هندوانه پیدا کنم. جالب اینه که من اول این کوچیکه رو دیدم که این کوچیکه هم نصفش خراب شد. میدی مرغا بخور اینا رو آره، اینا رو این همون هندوانه هاییم که ما خودمون میخوریم، پوستش اینا رو همه رو مرغا میخورن، یعنی هیچی دور ریختنی نداریم. این عالیه، عالی ترین. البته اینم زیاد رسیده، نباید اینقدر سفید بشه، این زرد شده تقریبا. اذیت نکن اونا رو. حالا اون به موقع، اون یکی به موقع آدم باید خوب رسیده باشه از اینجا راحت جدا میشه. بین این محصولات یه سری هستن که خیلی میرسن، اینایی که زیادی رسیدن از اینا من بذر میگیرم برای سال بعد، چون نهایتا اگر گوجه های سالم این شکلی رو بذاری برای بذر باید یه مدتی بذاری یه گوشه بمونه تا شروع به پوسیدگی بکنه.
بعد اینکه شروع به پوسیدگی کرد یه سری مراحلی داره که من اون مراحل رو توی یه ویدیوی دیگه بهتون نشون میدم. بذر رو آماده سازی میکنیم برای سال بعد. به به. اینا رو من یه جورای اصلاح نژاد کرده بودم و هر سال اینا رو هر کدومش درشتر میشه من برمیدارم دونشو میگیرم. سال دیگه فکر کنم اینا دیگه قیامت میشه. و نوع کودی که به اینا زدیم خیلی تاثیر داره اینا. به خاطر اینکه اینجا من سیر کاشته بودم خاکش غنی‌تره، برداشتیم بهش کود دامی زدیم، فلان زدیم، کود کامل زدیم بهش، به خاطر اون محصول این بهتره. آره بعد تو فصل زراعت میخوام این کارا رو انجام بدم بهتون میگم چی کار میکنم چی کار نمیکنم. اینا بادمجون مربایی ها رو بکنم یا یه روز دیگه میخوای درست کنم؟ اونو بذار فردا یا پس فردا. یه روز دیگه یه مربا درست کنم. بادمجان داریم آقا، بادمجان، بادمجان تازه. اینا دیگه فکر نکنم این تو جابشو میده. بیک اینا ببینم مربا رو میکنه. بیا بیا. لاک پشته نینجا معرف حضورتون هست. این لاک پشته اینجا، اینا از خانواده لاک پشته نینجا هن. اینا لاک پشته اینجا هن. شما رو میخورم. این موجود عصب نداره، حوصله نداره.
زیر بار قرض و قوله کمرش شکست، همش تو خودشه و اون داره فکر میکنه به کتاب هایی که خونده، داره فکر میکنه. بچه خودشو ول داده، پاهاتو ول دادی، ره خودتو ول دادی، میخوای بری میری. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. خدا نگهدار بچه ها، بریم بای بای میکنیم. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.